این گفتگو رو با پخش قسمت دیگری از فیلم سلام راگبی به پایان میرسونیم. اظهارات فائزه هاشمی درباره ورزش و زنان در ایران با این توضیح که بعد از حوادث و رویدادهای پس از انتخابات ریاست جمهوری در ایران، دبیرخانه فدراسیون ورزش‌های اسلامی زنان که ریاست اون رو خانم فائزه هاشمی بر عهده داشت، به دلایل نامشخصی تعطیل شد. سالها بود، حالا دقیقا نمیدونم، ولی اولین خروج دختران تیرانداز ما برای بازی‌های آسیایی پکن اتفاق افتاد. دختران ما با چادر رفتن و در اون مسابقات افتتاحیه مسابقات پکن آسیایی رژه رفتن که خب خیلی تاثیر زیادی رو هم در ایران و هم در دنیا در بین کشورهای اسلامی اون قضیه داشت. در واقع یه جوری سرشکنی بود که اولین بار اون موقع اتفاق افتاد. یعنی اون موقع دیگه این فکر به جریان افتاد و رشته‌های مختلف روی این قضیه فکر می‌کردن. در ابتدا ما فکر می‌کردیم که رشته‌هایی که ماهیتاً و ذاتاً دارای پوششن بعد رو اونا کار بشه، یعنی سراغ همه رشته‌ها نمی‌رفتیم. مثلا شطرنج که حالا مثلا وقتی می‌شینید استاندارد جهانیش هم لباس غیر پوشیده‌ای نداره، یا مثلا قایقرانی چون توی قایق می‌شینن، یعنی خیلی کار مثلا والیبال یا شنا نیست که نیاز باشه یه لباس برهنه‌ای داشته باشه. مثلا کوهنوردی، مثلا شمشیربازی، خود تیراندازی، اینا اول تفکرات تمام زنان ما رو این قضایا بود یا مقامات و مسئولین ما. بعد کم کم رشته های دیگه اضافه شد که ماهیتا پوشیده نیستن، ولی به نظرم اومد که چرا نباید رونام کار بکنیم، شاید بتونیم زنای ما برخلاف اون استانداردهای جهانی پوشش که وجود داره و قوانین بین المللی بتونن با همین لباس های اسلامی تو اون گونه مسابقات هم شرکت کنن. مثل فوتبال، مثل الان خیلی رشته ها میرن، مثل هاکی، مثل رشته های متفاوتی که وجود داشت، هندبال، مثل والیبال، اینجور رشته ها. اینا همه کمک کرد که یه نگرش مثبت نسبت به ایران، نسبت به زنان مسلمان، نسبت به تقاضاهای ما ایجاد بشه و مخالفت آنچنانی تو دنیا صورت نگیره و منطقی با این قضیه برخورد بکنن. الان من فکر کنم حدود 20 رشته هست که بچه های ما میرن خارج و مسابقات برومرزی در مورد اونا انجام میشه.